با عرض درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. در این برنامه به یه سری از موضوعات و مشکلات کادر درمان، رشته‌های پزشکی، پیراپزشکی و مخصوصاً آمار خودکشی این عزیزان و اینکه چرا همچین مسائلی پیش میاد میپردازیم و برای اینکه این برنامه رو هم بتونیم به خوبی با جزئیات و اطلاعات دقیق براتون تهیه کنیم، دو تا مهمان گرامی دعوت کردم که در ادامه در خدمتتون خواهیم بود. خب اگه احتمالاً اخبار رو گوش کرده باشیم، علاوه بر خودکشی تعداد زیادی از رزیدنت ها و پزشکان جوان و مخصوصاً دانشجویان در طی این چند سال اخیر آمارش خیلی بالا رفته و تقریباً هر چند هفته یک بار میشنویم که یک نفر از این عزیزان به زندگیش پایان داده و این نه تنها جای شرم داره، بلکه متاسفانه نه مردم به این عکس العمل نشون میدن، نه مسئولین بیخرد ما. اگه دقت کرده باشین، من از چند سال پیش یکی از اهداف این برنامه زنگ سلامت رو اینجوری بیان کردم که این برنامه صدای کادر درمان باشه و اونجا بود که هشتگ صدای کادر درمان و همچنین مدیک وایس رو راه اندازی کردیم و هر جا مشکلی برای کادر درمان بوده با آن پرداختیم. ولی خبری که چند روز پیش در اینترنت و جای مختلف بیان شد اینه که آقای مسعود حبیبی، معاون فرهنگی و دانشجوی وزارت بهداشت، با اشاره به اینکه تعداد 7 نفر از دانشجویان دانشگاه علوم پزشکی سال گذشته بر اثر خودکشی فوت کردند، گفت 84 نفر از دانشجویان نیز اقدام به خودکشی کرده بودند که موفق آمیز نبوده و 1046 نفر از دانشجویان نیز افکار خودکشی داشتند. قبل از هر چیزی اینجا به شما بینندگان بگویم که اگه احیانا همچین افکاری به سرتون اومده یا به فکر همچین کاری هستین، حتما با یک پزشک متعهد صحبت بکنید. این مسئله چیزی نیست که بتونید به تنهایی از پس اون بر بیایید. متاسفانه افکار و ذهنیات ما وقتی به جاهای سختی میرسه، ما نیاز به کمک داریم. همینجوری که وقتی زانو درد دارین، کمر درد دارین یا سردرد دارین به پزشک مراجعه میکنید، برای درمان ذهن هم بایستی به پزشک مراجعه کرد که همکاران روانشناس و خیلی از رشته‌های دیگه میتونن به شما کمک کنن. حتی اگه دسترسی به روانپزشک یا روانشناس هم ندارید، برفرض میرین پیش یک جراح زانو، میرین پیش یک جراح قلب، یک جراح شش، با اونها هم در میان بذارید. حتی با کاردرمان و فیزیوتراپیستتون، با دندان پزشکتون در میان بگذارید. اگه با آنها هم مراجعه نمی کنید، با دوستتون حرف بزنید. این مسئله را به هیچ وجه تو دل خودتون نگه ندارید، چرا که به جایی میرسه که متاسفانه شما رو به اون سوق میده و دیگه متاسفانه دیر میشه. خب دکتر شکوه امیری، خیلی خوش اومدین به برنامه زنگ سلامت. ممنونم که دعوت ما رو قبول کردیم و در این برنامه هم که صدای کادر درمان هست به توصیات شما گوش بدیم. نظرتون در رابطه با این اخبار و آماری که اعلام میشه و این همه رزیدنت و جوانهای رشته‌های پزشکی دست به خودکشی میزنن چیه؟ با درود فراوان به شما که واقعا این برنامه زنگ سلامت رو به خوبی ادامه بدین. در تمام مسائل به سلامتی دارین کار میکنین. من واقعا به شما تبریک میگم و خیلی ممنون از زحمات شما و درود به هموطنان عزیزم. مسئله خودکشی به سادگی به وجود نمیاد. بنده و شما که میریم مدرسه، بعد میریم دبیرستان، بعد میریم دانشگاه، با 1001 امید خوب برای آینده زندگی رو شروع میکنیم و ادامه میدیم. چرا به خودکشی به اصطلاح ختم میشه؟ مسئله ناامیدی و به اصطلاح مسائلی که در اجتماع وجود داره که اون کسی که خودشو آماده کرده برای زندگی که بخواد خدمت، مثلا پزشک یا دانشجوی پزشکی میاد این کارو میکنه، این هدفش این بوده که خدمت بکنه به این مردم، خودشو آماده کرده، شبهای زیادی نخوابیده، دانشگاه رفته، تحصیل کرده، زحمت کشیده، از تمام مسائلی که تو اجتماع میتونسته لذت برده، خودشو دور کرده
که آماده شه برای خدمت به مردم. حالا همچی شخص شما حساب بکنین میاد خودکشی میکنه. چرا؟ این مسئله خیلی مهمه که مسائل اجتماعی به قدری غامض بوده که این شخص میبینه که دیگه هیچ امیدی برای اون ایده هایی که داشته وجود نداره و خودکشی در ناامیدی به وجود میاد. کسی که امید به آینده داره هرگز خودکشی نمیکنه. این میبینه که هیچ کاری نمیتونه بکنه. اون پیشنهاد شما بسیار بسیار خوب هستش که جلوگیری بکنه. البته مسئله رو حل نمیکنه، چون ناامیدی که وجود داره روز به روز بیشتر در اجتماع میشه. پزشک میاد خودکشی میکنه، یکی دیگه تو خیابون میاد عصبانی میشه میزنه اون یکی رو میکشه. اینا تمام زائیده مسائل اجتماعی هستش. دعواها، عصبانیتها، خانواده ها، دزدی ها، اعتیاد، فحشا، همه از این مسائل اجتماعی سرچشمه میگیره که متاسفانه برای کسی که شما حساب کنین یک کسی میاد پزشک میشه، چقدر برای این زحمت کشیده شده، اجتماع چقدر خرج کرده که یک کسی بیاد متخصص بشه، بعد بیاد خدمتشو در مورد درمان افراد اون اجتماع استفاده بکنه. حالا این جواهر، این پدیده بسیار با احترام و با عظمت یه دفعه خودشو به زندگیشو پایان میده و از بین میبره. واقعا جنایتی است که خیلی خیلی عمیقه و اینو باید ما، البته گفتم مسائل اجتماعی هست، مسائل سیاسی هست که به اینجا ختم میشه و اینو چجوری میتونیم جلوشو بگیریم؟ اینه که یک حکومت درست داشته باشیم، حکومتی که فکر کنه برای اون جوانی که داره بخواد در مسیر خودکشی میره نذاره همچین اتفاقی به وجود بیاد. این جواهراتی است که ما از دست میدیم. البته میدونیم که تو این حکومت هیچ اهمیتی از اول هم همین بود، ما احتیاج به متخصص نداریم، احتیاج به کسی داریم که فقط فکرش فکر ما باشه، مثل ما فکر کنه در آدمکشی، در انتقام، در ظلم. دیگه اینا متخصصین اینا دکتر همین متخصصین این حکومت به اسلامیه که امثال آقای تبریزی میان و این چرندیات رو به خورد مردم میدن و متاسفانه خیلی از مردم ما رو هم کلیپ های اونا رو صدها هزار لایک میکنن و شیر میکنن. این هم یک مقدار جای تاسف داره، عدم اطلاعات دقیق در کشور ما، چرا که این حکومت نمیخواد اصلا مردم آگاهی داشته باشن. خب دقیقا. دکتر رضا سعیدی، خیلی خوش اومدیم به برنامه. در ادامه این بحث اگه شما هم نکته خاصی در ابتدا داریم بفرمایید تا در خدمتتون باشیم. درود بر شما جناب محمد زاده گرامی و من درود میفرستم به همکار گرامی خودم جناب دکتر حسین شکوی امیری و ممنون از شما که یک برنامه‌ای به این موضوع اختصاص دادیم. من جا داره در همین جا ابراز همدردی کنم به خانواده این عزیزانی که متاسفانه جان خودشون از دست دادن. واقعا باعث تأسف است که ما هر هفته میشنویم که دانشجوی پزشکی، یکی از رزیدنت ها یا پزشکان خودکشی کرده و این رو واقعا باید از چند منظر بهش نگاه کنیم. یکی مسائل صنفی کادر درمان هست که ما شاهد اون هستیم که ملت مشکلات زیادی دارن که حالا میتونیم در و الان نمیخوام اونا رو باز کنم، در سوالات بعدی میتونیم صحبت کنیم. مشکلات صنفی زیادی که کادر درمان دارن اونها رو واقعا به یک جای ناامیدی میرسونه که یا باید مهاجرت کنن یا اینکه رو به خودکشی بیارن، چون واقعا هیچ امیدی همونجوری که دکتر امیری گفتن به آینده ندارن و احساس میکنن تمام اون تلاش هایی که اینها کردن، وقت زیادی گذاشتن در این رشته، واقعا میبینن هیچ آینده ای رو نمیتونه براشون متصور بشه. و یه سری مسائل اجتماعی که جامعه ایران به علت مسائل اقتصادی، سیاسی و فرهنگی گرفتار شده، اونها رو به این امر اختصاص میکشونه متاسفانه که به فکر خودکشی بیافتن. و همونجوری که شما هم گفتین واقعا لازمه که این افراد در اون شرایط سعی کنن کمک بگیرن از افراد دیگه که بتونن واقعا کاری کنن که بتونن به زندگی خودشون ادامه بدن. و در نهایت ما به عنوان ملت ایران باید یک خلط جمعی داشته باشیم، یک اراده ملی داشته باشیم که واقعا بتونیم این وضع رو تغییر بدیم و که شاهد این خودکشی‌ها که فقط هم شامل کادر درمان نیست، ما در افراد دیگه هم می‌بینیم که واقعا این مسائل هست. حالا در سوالات بعدی ما بیشتر میتونیم به مسائل صنفی کادر درمان و مسائل اجتماعی ایران بپردازیم. دکتر شکوی امیری،
اگه به مسائل صنفی بپردازیم، خب ماها در خارج نحوه کار و شرایط کاری رو دیدیم. حمایت انجمنهای مختلف از این کادر درمان در رشته مختلف رو دیدیم. از نظر شرایط کاری، یک دانشجویی که وارد مراحل دوره عملی میشه و بعد رزیدنسی و غیره تا به طور مستقل کار میکنه، چه مشکلاتی کادر درمان ایران دارن؟ کادر درمان در ایران اولین چیزی که دارن اینه که به اصطلاح عدم رعایت لیاقت ها هستش. میدونیم که اینجا در ایران هر کسی که وابستگی داشته باشه، مهم نیست چقدر بی سواد باشه، چقدر بی لیاقت باشه، اینا ارجحیت دارن. شما با امام جمعه شهر آشنا هستید، شما با اون حکومتی آشنا هستید، شما میرین در دانشگاه ها بدون اینکه لیاقت ورود به دانشگاه رو داشته باشید. خب این میره، حق کی پامال میشه؟ حق یک نابغه، یک نخبه‌ای که دانشجویی که زحمت کشه تمام زندگیش و دلش میخواد که بیاد به یه شغلی برسه، جای اونو میگیرن. بنابراین ما الان میدونیم که در حدود 40-50% اون چی در دانشگاه ها وجود داره تخصص داره، به تخصیص داره به این افراد. خب این خودش اولین ناامیدی هست. شما دلت بخواد پزشک بشی، عشق داری به پزشک شدن، دلت بخواد خدمت بکنی، به هدفت نمیرسی، مجبور میشی بری یه کار دیگه بکنی. این خودش یکی از اصول ناامیدیه. حالا شما رفتین و به اصطلاح واردم شدین، کسایی هستن اونجا که شما نگاه میکنید تو کلاستون هیچ شعور اون تخصص یا اون حرفه‌ای که دارین شما میکنین ندارید. آدم بی سواد یا آدم بی شعوریه، ولی در اونجا حرف مهمی رو میزنه، برای اینکه وابستگی به حکومت داره. اگه شما یه حرف درستی بخواید بزنید شما رو خفه میکنه. اینا همه شروع میشه و اون زمینه رو درست میکنه که اون پزشک که در آینده بخواد یک پزشک با شرف باشه، از اون لحظه اول میبینه که چه مسائلی در دوران زندگیش وجود داره، ختم میشه به این مسائلی که میبینیم در اجتماع. درود بر شما. متاسفانه همجور که اشاره شد آمار خیلی بالاست و دلایل مختلفی هستن. دکتر سعیدی، در این میان مسئولین نظام سلامت و وزارت بهداشت نشد یکیشون بیاد استعفا بده، یک برنامه‌ای داشته باشه با 4 نفر از اینا حرف بزنه؟ واقعا در کشورهای دیگه اگه همچین اتفاقی بیفته با یک خودکشی رزیدنس، یعنی وزیر بهداشت استعفا بده، ولی در ایران مسئولین هیچ حمایتی به این همکاران میکنن؟ هیچ اطلاعی شما از این مورد دارید؟ ببینید همون مسئله همین هست که به علت مشکلات صنفی گفتم، یک مسئله برمیگرده به همین. ببینید متاسفانه مسئولینی که ما در وزارت بهداشت داریم عمدتا مسئولینی هستن که بر اساس شایسته سالاری نیستن، همونجوری که دکتر امیری به این اشاره کرد. مسئولینی هستن که بر اساس تعهد به یک ایدئولوژی خاصی در اون پست گماشته شدن و اینها عمدتا اولویتشون این هست که بیان این سیستم رو حفظ کنن و افرادی که با این سیستم همخوانی دارن و به این ایدئولوژی اعتقاد دارن رو بیارن سر کار. و همین عدم وجود شایسته سالاری و مسئولیت پذیری و شفافیت یکی از عواملی هست که باعث ناامیدی بسیاری از دانشجویان، رزیدنت ها و پزشکان شده که یا باید رو به مهاجرت بیارن یا بسوزن یا بسازن و یا که رو به خودکشی بیارن. و این مسئله خودش همین نظامی که در نظام سلامتی که درست کردن باعث شده که به این مسائل دامن بزنه. در اوایل انقلاب خب اینا برای اینکه بتونن نظام سلامت رو هم مثل بسیاری از اصناف دیگه تحت کنترل بیارن، با پاکسازی های وسیع بسیاری از افراد شایسته را از این نظام دور کردن و یک سیستمی رو درست کردن که فقط افرادی در اون سیستم میتونن پیشرفت کنن و ارتقا بگیرن که با این ایدئولوژی همخوانی داشته باشن و وفاداری خودشون رو به این ایدئولوژی نشون بدن. و این تنها ملاک است و شایسته سالاری، سواد، تعهد حرفه اینها اصلا مطرح نیست و این همین باعث میشه که ایجاد یک یأس و ناامیدی در نسل جوان بکنه که رو به خودکشی بیارن و تا این سیستم عوض نشه واقعا ما شاهد این ادامه این وضعیت خواهیم بود. درود بر شما. یکی از دلایل دیگه‌ای که متاسفانه این
قشر از مردم شریف کشورمون حمایت نمیشن، نقش انجمن هاست که در ایران متاسفانه باز مسئولین اون انجمن ها هم همه گزینشی هستن و معمولا در هم شرایطی انجمن ها میتونن خیلی ساپورت بکنن و یا گروه های مختلف که باز هم در ایران این شرایط رو فراهم نکردن و همجوری که اشاره شد مسئولین بی اهمیت از کنار این موضوع میگذرن. در ادامه موضوع دکتر سعیدی یک اشاره هم به وضعیت سختی کار به خاطر عدم وجود قوانین شفاف در ایران بپردازیم که اینجا من به بینندگان و کادر درمان عزیز که خیلی هاشون بیننده این برنامه هستن این خبر خوش رو با اجازه شما اعلام بکنم که یه عده از متخصصین نظام پزشکی و پیراپزشکی در سراسر دنیا یک انجمنی به اسم انجمن ملی سلامت رازی را ایجاد کردن از چندین ماه که هدف این انجمن ضمن حمایت از شرایط مختلف مردم تهیه و ایجاد یک برنامه جامع سلامت ملی برای حکومتی آزاد و دموکراتیک در آینده ایران است که این متخصصین عزیز یک بر مبنای شواهد علمی و شرایط بومی این برنامه رو در حال تهیه هستند که در آینده شاهد وبینارهایی از این انجمن خواهیم بود و اخبار بسیار خوش و خوبی برای شما همکاران خواهیم داشت و در فردای ایران با داشتن همچین پروتکلی، همچین در واقع یک مطالعه علمی، مسئولین میتونن بهش مراجعه بکنن و گام‌های خیلی خوبی رو برای نظام سلامت ایران بردارن. دکتر سعیدی در رابطه با این سختی کارم اگه به طور خلاصه بفرمایید که تفاوت سختی کار یک کادر درمان فرق نمیکنه از یک ماما تا پرستار تا متخصص مثل خود شماها و سایر رشته ها همشون سختی کار دوچندانی در ایران دارن، چرا که از این طرف تعرفه ها خیلی پایینه، از این طرف مدیریت یک بیمارستان دچار فساد هست، از یک طرف اون حقوق و مزایا به موقع پرداخت نمیشه و اون موقع است که یک جوان پزشک جوان به خاطر فشارهای زیاد میره جانشو میگیره. بله، به نکته خیلی مهمی اشاره کردیم. ببینید مسئله سختی کار رزیدنت ها و کادر درمان مسئله هست که بسیار از کشورها در غرب به اون پرداختن و سعی کردن که یک شرایط ایجاد بکنن که افراد دچار اون نشن و دچار از فرسودگی یا اون چیزی بهش میگیم برن اوت نشن. به عنوان مثال مثلا در امریکا از حدود 30 سال پیش به علت مسائلی که خب در امریکا برای بسیاری از رزیدنت ها پیش اومد، مسائلی بود که مثلا همین مسئله خودکشی بود، مسئله اشتباهات پزشکی بود، مسائلی بود که باعث مرگ و میر در اینا شد. یه مقدار قوانین گذاشتن که چه حدی اینا میتونن کار بکنن، از یه حدی نباید بیشتر کار بکنن. به عنوان مثال مثلا در امریکا یک دستیار بیش از 24 ساعت نباید کار بکنه و بعد از اون باید یه وقت استراحتی داشته باشه. در ماه باید چند روز مثلا آف باشه که کار نکنه و میتونه فشار کاری رو کم بکنه. متاسفانه در ایران ما شاهد هستیم که همچین قوانین وجود نداره و حتی متاسفانه ما شاهد هستیم که وقتی که رزیدنت ها هم میخوان همچین قوانین رو پیشنهاد میکنن، بسیاری از افراد خود پزشک حتی با این قوانین مخالفت میکنن و میگن خب زمان ما هم اینطور بوده و لازمه که واقعا این صنف پزشکان دنبال این مطالبه یه صنفی باشه و بتونه با ایجاد همچین قوانین فشار رو از روی رزیدنت ها کم بکنه که واقعا اونا یک کیفیت زندگی داشته باشن که بتونن واقعا به کار خودشون ادامه بدن و بتونن وارد بازار کار بشن. از اون ور وقتی اینها میبینن که وقتی وارد بازار کار هم میشن، واقعا امیدی به آینده وجود نداره، تعرفه ها پایین هست، نمیتونن شغل مناسبی بگیرن. بسیاری از مشاغل بیشتر به افرادی میده که با ایدئولوژی نظام هم خانه دارن و همین مجموع این مسائل باعث میشه که واقعا یکی از افکاری که به ذهن این جوانها بیاد این که خودکشی بکنن. درود بر شما. دقیقا همون چرخه همه جا تکرار میشه و نهایتا برمیگرده به این حکومت سرکوبگر و کودک کش. دکتر امیری، در کشورهای غربی وقتی همچین شرایطی پیش بیاد سریعا میرن یه سری متخصصین و مطالعات خوبی انجام میدن که ببینن ریشه این مشکلات کجاست. ولی در ایران با این همه
مشکلاتی که در کادر درمان و نظام سلامت داشتیم، من چندان شخصا ندیدم مقاله‌ای در این موارد بیاد بیرون یا ریسرچ و مطالعاتی در این مورد انجام بشه که واقعا علت و دلایل کار رو ریشه‌یابی بکنن. نظر شما در این مورد چیه؟ خدمت شما که عرض کنم در مورد این مسئله ریشه یابی یا روت کاز آنالیسیس، سیستمی که میخواد تصمیم گیری کنه مهمه، میان اهمیت میدن، نگاه میکنن، سیستم رو تغییر دادن. الان دیگه به اون صورت نمیتونه، الان چندین ساله که دیگه سیستم به هم خورده به خاطر یک واقعه که در مملکت اتفاق افتاد. در مملکت ما هر اتفاقی میفته اصلا انگار نه انگار، و چون کسایی هم که در رأس هستن پزشکان واقعی نیستن، اینا پزشکان انتخابی حکومتی هستن، با افکارشون دارن کار میکنن، نمیتونن بگن، دقیقاً میندازنشون بیرون، از بین میبرنشون. اینا زائیده و پرداخته اون حکومت هستن. بنابراین انتظاری نمیشه داشت مگر تغییر حکومت دوباره همه چی درست بشه، سیستم درستی به کار بیاد و همین مسائل حل بشه. متاسفانه یه ویش سایکل است، سیکل معیوبه، همه چی دقیقاً در کنار این مشکلات خودکشی و دپرشن و مسائل روحی روانی، خیلی از نوابغ رشته پزشکی هم در حال فرار از مملکت هستن که وقتی حکومتی که در انقلاب مهسا جوانان را با تیر مورد هدف قرار داد و 10 نفر از کادر درمان و کشت به خاطر کمک به مجروحین، دیگه برای اینا مهم نیست که چند نفر خودکشی میکنن چند نفر فرار میکنن از کشور. دکتر سعیدی، در کنار این مسئله خودکشی، این مسئله مهاجرت هم یکی از معضل‌های آینده کشورمان خواهد بود، چرا که این همه زحمت کشیده میشه و از یه طرف نوابغ دانشجویان ما همه نوابغ هستن که برای رشته پزشکی وارد میشن به خاطر کنکور. این مشکل مهاجرت هم دست کمی از خودکشی نداره متاسفانه. بله، همچنین گفتم این هم یکی از راه حل هاست که متاسفانه به علت شرایطی که برای کادر درمان پیش اومده جلو پاشون قرار گرفت که واقعا به علت این مشکلات ادامه حیات در ایران براشون مشکله و ما شاهد هستیم که بسیاری از پزشکان رو آوردن به مهاجرت هم، یا کار پزشکی رو میذارن کنار، یا یه عده متاسفانه به علت مشکلات روانی که پیدا میکنن، افسردگی پیدا میکنن، رو به خودکشی میارن و واقعا تا اون سیستم رو ما نتونیم حل بکنیم، ما شاهد این شرایط خواهیم بود و شاهد خواهیم بود که کشور ما یه روزی میشه که دچار کمبود نیروی متخصص، پزشک و حتی پرستار میشه و ما شاهد هستیم که هر سال داره آمار این مهاجرت ها بیشتر میشه. سپاس از شما هر دو عزیز. در اینجا با توجه به زمان من فقط یه نکته رو بگم که امیدوارم همکاران رشته‌های کادر درمان در همه رشته ها بتونن در کنار سختی کار یکم با همدیگه بیشتر گروه‌های مختلف تشکیل بدن و بتونن مسائل و مشکلاتشون رو با خودشون در میان بگذارن و شاید راهکارهایی برای اون بیمارستان یا برای اون خانه بهداشت یا برای اون مرکزی که مشغول کار هستن پیدا بکنن و به همدیگه کمک بکنن تا موقعی که کشورمون آزاد میشه. دکتر امیری، وقتمون به پایان رسیده، اگه نکته‌ای دارین در حد خیلی خلاصه بفرمایید. من حتما میخواستم اینو بگم که مهاجرت هم مسئله رو حل نمیکنه. مهاجرت ساده نیست. وقتی میان آمریکا یا میان اروپا، براشون شغل نریخته. این افراد نابغه‌ای که میتونن بهترین پزشکان بشن میان اینجا سردرگم. دکتر سعیدی و من هر دومون در جریان مسائل هستیم که اینا میان سردرگم میشن، سالهای سال میمونن که آیا بتونن اینا به اون هدفشون برسن و به زندگیشون ادامه بدن. بنابراین اینم راه حلی نیستش. ممنونم از هر دو شما مهمان گرامی. در اینجا به اتفاق دکتر رضا سعیدی و دکتر حسین شکوه امیری با شما بینندگان خداحافظی میکنم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش، خدا نگهدار. ممنون از شما. پاینده ایران. درود بر شما. پاینده ایران.